به نام خدا. سلام و درود خدمت همه شما دوستان. با یک فرادرس دیگه با عنوان آموزش نکات گرامری مهم برای ارتقاء مهارت رایتینگ و ریدینگ در آزمون‌های زبان انگلیسی در خدمت شما عزیزان هستم. بنده سروش عبیانه، مدرس دروس دانشگاهی در حوزه مهندسی مکانیک و همچنین زبان انگلیسی هستم که با توجه به تجربیاتی که در زمینه تدریس در آزمون‌های زبان انگلیسی مثل تافل و آیلتس رو دارم، با این فرادرس در خدمت شما عزیزان هستم. امیدوارم که دوره خوبی رو با هم به پیش ببریم. درس اول رو که مقدمه هست شروع می‌کنیم با این هدف که این دوره رو معرفی بکنیم و بگیم که برای چی اصلا این دوره تهیه شده. در ابتدا به معرفی این دوره آموزشی می‌پردازیم. همونطوری که از اسم این دوره هم مشخصه، ما در این دوره آموزشی قصدمون اشاره کردن به نکات گرامری هست. grammar points. البته ما اینجا هدفمون تدریس گرامر زبان انگلیسی نیست، بلکه اشاره کردن به نکاتی از گرامر زبان انگلیسی هست که در آزمون‌های زبان انگلیسی بسیار کاربرد دارن. این آزمون‌ها خب اکثر شما باشون آشنا هستید، از جمله تافل هست، آیلتس هست، جیاری و آزمون‌های دیگه که در سطح بین‌المللی و همچنین در سطح داخلی برگزار میشه. در اکثر این آزمون‌های زبان انگلیسی 4 مهارت از شما سنجیده میشه که listening، speaking، reading و writing هستش. مهارت‌های listening و speaking از نوع spoken هست که حالا اینجا شما به متنی گوش میدید و اینجا باید صحبت بکنید. همچنین مهارت‌های reading و writing هم از نوع written هستن که حالا اینجا شما متنی رو میخونید و اینجا باید متنی رو بنویسید. بنابراین مهارت‌های speaking و writing از نوع output هست، یعنی شما باید یک خروجی بدید، ولی listening و reading از نوع input هست، یعنی به شما اطلاعاتی داده میشه و شما باید اونها رو تحلیل بکنید و جواب‌های مناسب رو براش بدید. در تمامی این مهارت‌ها نکات گرامری به کار شما خواهد اومد، ولی خب در مهارت‌های ریدینگ و رایتینگ، چون که باید تمرکز بیشتری روی متنی که میخونید یا میخواید بنویسید داشته باشید، این نکات گرامری و دونستنشون از اهمیت بسیار بسیار ویژه‌ای برخورداره. این دوره آموزشی برای کیا مفیده؟ خب این دوره آموزشی برای کسایی که از انگلیسی به قول معروف هیچ چیزی نمیدونن به هیچ عنوان مناسب نیست، بلکه برای کسایی خوبه که با انگلیسی در حد متوسط آشنا هستن و میشه گفت سطح زبان انگلیسی اونها متوسط به بالا هستش. یعنی از گرامر زبان انگلیسی دانش کلی رو دارند و نیازی نیست تا همه قواعد به اونها گفته بشه. پس این افراد میتونن اگر با متنی مواجه شدن اون رو بخونن و حتی اون رو تحلیل بکنن و ازش برداشتی هم داشته باشن. این توانایی برداشت از متن انگلیسی رو این افراد دارن و این دوره آموزشی رو ما طراحی کردیم برای اینکه این دسته از افراد اون سطح گرامر زبان انگلیسیشون به سطح ادوانس نزدیک بشه، یعنی بشن advanced learners. پس ما هدفمون آموزش دادن زبان به هیچ عنوان نیستش، بلکه این نکات گرامری مناسب با آزمون‌های زبان انگلیسی هستش که افراد مختلف در آینده در اونها شرکت خواهند کرد. ولی خب بریم و بخش‌های ریدینگ و رایتینگ رو در آزمون‌های زبان انگلیسی معرفی هم بکنیم، البته به صورت خیلی خیلی کلی در حد چند دقیقه که اصلا این بخش‌ها چیا هستن و چه چیزهایی رو قراره از شما بسنجن. به عنوان مثال در آزمون آیلتس اگر شما شرکت بکنید، در بخش ریدینگ این آزمون به شما حالا متنی ممکنه داده بشه مثل این متن که من حالا نمیخوام واردش بشم، یک متن نمونه هست، اگر خواستید میتونید بعداً بخوننش و مطابق این متن که حالا ادامهش در اینجا آورده شده از شما سوالاتی پرسیده میشه، مثل همچین سوالی که حالا میتونه این سوال نموداری باشه یا فلوچارتی باشه، جا خالی رو پر بکنید و انواع اقسام مختلف که حالا باید با مهارت ریدینگ در آزمون آیلتس آشنا باشین تا بتونین بیشتر وارد جزئیاتش بشین. یا همچنین در آزمون تافل هم به همین صورت. این الان نمونه ای از مهارت ریدینگ در آزمون تافل هست. به شما متنی داده میشه که حالا این قسمتی از اون متن هست و من باز نمیخوام واردش بشم و بعد که اون متن تموم شد یک سری سوالات در رابطه با اون متن از شما پرسیده میشه. برای فهم این متن‌ها و پاسخ به سوالات اونها دونستن گرامر زبان انگلیسی و نکات اون بسیار مهمه، چرا که بدون اون شما قطعا نمیتونید به این سوالها پاسخ بدید. مهارت رایتینگ هم به همین ترتیب. به عنوان مثال این یک آزمون تافل IBT هست که برای مهارت رایتینگ طراحی شده. به شما یک
متنی رو داده و حالا از شما خواسته که این متن رو مثلا خلاصه بکنید یا نکات مربوط به اون رو بنویسید یا هر چیز دیگه. پس شما یک ورودی دارید و باید طبق اون متنی رو با مثلا 6 تا 7 تا یا 8 تا پاراگراف بنویسید که حالا جای نوشتنش هم اینجا هست در آزمون IBT. آیلتس هم به همین ترتیب. آیلتس هم بخش رایتینگش دوباره یک چیزی رو از شما میپرسه یا ممکنه نموداری رو به شما بده و بگه اون رو تحلیل بکنید یا هر سوالی راجع به اون نمودار از شما بپرسه و بگه تحلیلتون رو از اون چیز در قالب یک متن نوشتاری ارائه بدید. خب این مقدمه رو من همینجا به پایان میرسونم و دیگه خیلی بیشتر به اون نمیپردازم و وارد بحث اصلیمون که آموزش گرامر و یادآوری نکات گرامری برای ارتقای مهارت‌های ریدینگ و رایتینگ هست میشیم. وارد درس دوم میشیم که مربوط هست به نکات گرامری جمله سازی. بریم و ببینیم که این نکات چیا هستن. خب دوستان عزیز، من در این ویدیوی آموزشی نکات گرامری رو در خلال چند تا مثال و جمله برای شما به نمایش میذارم و آموزش میدم و همچنین از روی این جملات میخونم و اونها رو ممکنه حالا چند بار تکرار بکنم. این برای این هستش که شما با مهارت لیسنینگ هم آشنا بشید و مهارت لیسنینگ خودتون رو تقویت بکنید. اگر این جملات رو بعد از من تکرار هم بکنید میتونید مهارت اسپیکینگ خودتون رو هم بسیار ارتقا ببخشید. البته خب مسلماً اینها تنها راه ارتقا نیستن و نکات کلیدی دیگه هم در این راه مهمه، ولی خب انجام دادن این کارها مسلماً بی تاثیر نیست و به ارتقای مهارت‌های شما در آزمون‌های زبان انگلیسی کمک میکنه. به مثال اول دقت بکنید. He had intended to inform or informing them that he cannot approve their application. کدوم درسته؟ To inform یا informing؟ خب برای پاسخ به این سوال باید این نکته رو در نظر بگیرید. The following verbs require an infinitive for a verb in the complements. پس این افعال در گزاره مربوط به گزاره‌ای که در مکمل اون جمله میاد احتیاج به مصدر دارن. infinitive مصدر در انگلیسی یعنی همون to inform. چرا؟ چون اینجا intend جزء اون دسته از افعالی هست که نیاز به مصدر در کامپلمنت داره. بنابراین این جمله میشه He had intended to inform them that he cannot approve their application. قبل از اینکه من پاسخ هر سوالی رو بدم سعی بکنید تا خودتون اون پاسخ رو پیدا بکنید و به این صورت میتونید تا پایان این ویدیو سطح گرامر خودتون رو از زبان انگلیسی بسنجید و ببینید که در چه جایی قرار گرفتید. پس این افعال رو به خاطر بسپرید که بعد از اونها ما حتما مصدر خواهیم داشت. مثال بعدی. They wouldn't mind to skim or skimming the rest of the documents. کدوم صحیحه؟ خب برای پاسخ به اون این نکته رو در نظر داشته باشید. The following verb phrases require an ing form for a verb in the complements. پس verb phrase های زیر یعنی اون ترکیباتی از فعل ها که در اینجا شما مشاهده می‌کنید نیاز به شکل ing دارن. ing form for a verb in the complements. یعنی در فعلی که در بخش مکمل جمله میاد اون فعل باید به صورت ing باشه. اینجا they wouldn't mind do not mind در این دسته قرار گرفته، پس فعل بعد باید به صورت ing دار بیاد. They wouldn't mind skimming the rest of the documents. اونا ترجیح دادن که بقیه مدرک رو ازش چشم‌پوشی کنن و دیگه اون رو نگاه نکنند. مثال بعدی. By the time his sister arrived, Peter should, without the help of me, be able or to be able to tell him the truth. نکته این مثال این هستش که modal verbs require a verb word. A verb word is an infinitive without to. پس بعد از فعل‌های بهشون میگیم modal verbs can, could, may, might, must, would, shall, should, will. ما به اینها میگیم modal verbs. این modal verbs ها به چه چیزی احتیاج دارن بعد از خودشون؟ require a verb word. یعنی به verb word احتیاج دارن که verb word چیه؟ اینجا من توضیح دادم. is an infinitive without to. پس مصدری هست که بدون تو خواهد اومد. بنابراین پاسخ صحیح این مثال میشه be able. چرا؟ چون to be able مصدر هست، infinitive هست، ولی خب infinitive without to میشه be able. بنابراین داریم by the time his sister arrived, Peter should, without the help of me, be able to tell him the truth. Be aware of the irregular past forms of verbs. در نکات مربوط به افعال
دقت بکنید که شکل گذشته افعال رو با حالا پارتیسیپل اونها اشتباه نگیرید. بعضی از فعل‌ها قواعد خاص خودشون رو دارن که باید حفظ بکنید اونها رو. من حالا چند تا از مهمترین اونها رو آوردم در این اسلاید و حالا بهتره که اینها رو شما بلد باشید و همچنین فعل‌های دیگر رو که قاعده خاصی ندارن و از قاعده خاصی پیروی نمی‌کنن در شکل پست و پارتیسیپل خودشون، اونها رو به خاطر بسپرید. مثال بعدی. The theory of continental drift assumes that there must have been long-term climatic changes in many areas during the past. خب ما اینجا چی داریم؟ Events in the past یا logical conclusion. اتفاقی داریم که در گذشته افتاده و یک نتیجه منطقی هست. Logical conclusion. برای بیان logical conclusion که در گذشته هم اتفاق افتاده ما از یک همچین فرمولی استفاده می‌کنیم. Must plus have plus participle expresses a logical conclusion based on evidence in the past. نکته بسیار مهمیه. این فرمول هست برای بیان یک نتیجه منطقی هستش که در گذشته اتفاق افتاده. بنابراین ما در این سوال خواهیم داشت been. The theory of continental drift assumes that there must have been long-term climatic changes in many areas during the past. مثال بعدی. Sophie is not answering. She must be talking to someone right now. نکته این مثال چیه؟ Events in the present. Logical conclusion. دوباره یک نتیجه گیری منطقی داریم ولی این بار در زمان حال داره اتفاق میفته. برای بیان یک نتیجه منطقی در زمان حال از این فرمول استفاده می‌کنیم. Must plus be plus ing form expresses a logical conclusion based on evidence in the present. پس این فرمول برای بیان logical conclusion هست در حال. مثال رو به این صورت تصحیح می‌کنیم که Sophie is not answering. She must be talking to someone right now. She must be talking to someone. باید الان با کسی صحبت بکنه. الان داره با کسی صحبت میکنه انگار. وارد نکات مربوط به گزاره‌های همراه با فعل میشیم. به عنوان مثال The government doesn't know how to listen or listening to those it consults. خب برای پاسخ به این سوال و همچنین این سوال Archaeologists know little about these buildings or to build. کدومش رو قرار بدیم در این جمله؟ نکته اول know plus noun expresses knowledge. پس ترکیب know به اضافه یک اسم چی رو بیان میکنه؟ یک حقیقتی رو بیان میکنه، یک واقعیتی رو بیان میکنه. به این مثال دقت بکنید. Archaeologists know little about these buildings. این مثال داره یک واقعیتی رو بیان میکنه. یعنی داره از فرمول know plus noun استفاده میکنه. بعد از know اگر noun اومد که میشه about these buildings یک واقعیتی رو بیان کرده. پس بعد از know ما فعل استفاده نمی‌کنیم، فعلی که به صورت حالا مصدر مثلا اومده، بلکه فرمول بعدی رو داریم. know how plus infinitive expresses ability. اگر شما know how رو به علاوه یک مصدر بیارید داره یک توانایی رو بیان میکنه. به عنوان مثال The government doesn't know how to listen to those it consults. know how اومده بعدش پس باید حتما مصدر بیاد infinitive. ولی بعد از know حتما ما noun میاریم برای بیان یک knowledge. know about these buildings. خب اینها نکات مربوط به knowledge and ability یعنی واقعیت و توانایی بود. ولی خب نکات مربوط به repeating events یا logical conclusions اتفاقاتی که تکرار میشن. برای بیان همچین اتفاقاتی از این فرمول استفاده میکنیم. must plus verb word. به عنوان مثال The lights are always cut in her room at 10. She must go to bed early every night. دقت بکنید که verb word رو با infinitive اشتباه نگیرید. اینجا verb word go هست. اگر میخواستیم infinitive استفاده بکنیم باید میگفتیم to go. خب must آوردیم به علاوه verb word. بنابراین میخوایم یک اتفاقی که داره هی تکرار میشه رو اینجا بگیم. زمانی که چراغات تو اتاق اون خانومه خاموش میشن در ساعت 10 اون دیگه حتما رفته که بخوابه. خب این اتفاق هر شب داره تکرار میشه. زمانی که چراغاش خاموش میشه در ساعت 10 اون میره میخوابه و چون این تکرار میشه دیگران نتیجه میگیرن که وقتی این اتفاق میفته پس این کار انجام میشه. این از تکرار میاد که با این فرمول بیان شده. میرسیم به جملات منفی. به این مثال دقت بکنید. Would you please not to interrupt me while I'm talking to my father about family matters? به این مثال هم دقت بکنید. Would you please not to let
arbitration ran its mischievous course. خب برای پاسخ به این دو سوال این نکته رو در نظر داشته باشید. A negative imperative is always expressed by a verb word, not an infinitive. برای استفاده کردن از جملات امری منفی حتما باید verb word بیاد و نه مصدر. پس اینجا مصدر آوردن اشتباه هست و باید verb word آورده بشه. بنابراین ما داریم Would you please not interrupt me while I'm talking to my father about family matters? میتونی لطفاً مزاحممون نشی وقتی دارم راجع به مسائل خانوادگی صحبت میکنم. جمله امری منفی هست. و یا Would you please not let arbitration run its mischievous course? یعنی لطفاً اجازه نده که داوری داوری حکمیت به سمت شیطانیش بره، به اون مسیر بدش هدایت بشه. mischievous شیطانی، موذی، بد، شرور، اینجور چیزها معنی میده. یعنی نذار که مسیر داوری به مسیر بدی بره، به اون مسیری که نباید بره. یک مثال دیگه Don't seek information on Aboriginal tourism. دوباره negative imperative هست، امری منفی به صورت verb word اومده. Don't seek information on Aboriginal tourism. Aboriginal یعنی بومی، برای همون منطقه، صنعت توریسمی که برای همون منطقه هستش. یا مثال بعدی Please don't support embryonic stem cell research. Please don't support embryonic stem cell research. embryonic یعنی جنینی. یعنی لطفاً از تحقیق راجع به سلول‌های بنیادی جنینی حمایت نکن. به این مثال توجه بکنید. Only rarely does the same team win or the same team wins the World Series 2 years in a row. به نظر شما کدوم صحیحه؟ Does the same team win or the same team wins؟ نکته مهمی هست این نکته. Negatives include phrases like not once, not until, never, never again, only rarely, and very seldom. پس فریز هایی که به صورت منفی هستند شامل چیا هستند؟ Not once, not until, never, never again, only rarely, and very seldom. مثل اینجا only rarely اومده. They're used at the beginning of a sentence to express emphasis. پس این کلمات در ابتدای یک جمله میان برای بیان تاکید. Auxiliary must agree with verbs and subjects and must be used before the subject. پس زمانی که این کلمات در اول جمله اومدن حتما باید بعدش از فعل auxiliary استفاده بشه و با این فرمول، یعنی auxiliary plus subject plus verb. پس اینجا این گزینه صحیح هست. Only rarely does که auxiliary هست، the same team subject هست، win verb هست، verb word دیگه wins نمیاد. win the World Series 2 years in a row. یعنی خیلی به ندرت اتفاق میفته که یه تیمی 2 سال پشت سر هم World Series رو برنده بشه. یا مثال بعدی Very seldom do we see a situation where all 4 opposition parties agree. دوباره very seldom اون فریزی هستش که شامل اینها هست. بنابراین باید از فرمول auxiliary plus subject plus verb بعد از اون استفاده بشه. Very seldom do we see a situation where all 4 opposition parties agree. میرسیم به نکات مربوط به کلمات causative یا تو فارسی بهش میگیم سببی. In a causative, a person doesn't perform an action directly. Causatives are main verbs that cause people or things to do things or cause things to change. خب کلمات سببی چی هستن؟ کلماتی هستن که بیان میکنن یک کاری توسط خود اون شخص به طور مستقیم انجام نمیشه، بلکه شخص دیگه‌ای یا چیز دیگه‌ای اون کار رو انجام میده، حالا برای اون فرد. حالا مثلا تو فارسی ما میگیم من رفتم سلمونی موهام رو زدم. این به این معنی نیستش که شما خودتون موهای خودتون رو زدین، بلکه منظورتون چیه؟ رفتین سلمونی و دادید موهاتون رو، حالا اون فرد سلمونی برای شما زد. این کلمات دقیقا همون کازاتیو ها هستن. در انگلیسی هم اونها رو داریم و 5 دسته هم هستن: help, let, have, get, make. که هرچی به این سمت ما میریم بر تاکید اونها بیشتر میشه. یعنی این make دیگه خیلی تحکم زیادی داره، get کمی کمتر، have, let و help به همین ترتیب کمتر میشن. That should make us want or to want to preserve an active and capable military response. کدوم صحیحه؟ دقت کنید کازاتیوی که با make میاد، یعنی با این کلمه ساخته میشه،
چه توسط فرد و چه توسط چیزی یعنی غیر فرد انجام بشه باید بعد از اون ما verb word استفاده بکنیم. That should make us want to preserve an active and capable military response. معنی این جمله میشه یعنی اون چیز باید باعث بشه که ما یک پاسخ نظامی قاطع و فعالی رو برای خودمون محفوظ بداریم. That should make us want. اون داره باعث میشه که ما person هست make us want verb word یعنی کازیتیوی که با make اومده. پس اینجا ما کازیتیو make داریم بعدش us یعنی person داریم بنابراین کلمه بعد باید به صورت verb word بیان بشه. یا به این مثال دقت بکنید. A Republican-led Congress is not going to vote to make a previously disposed bill run into action. دوباره کازیتیو make اومده. A previously disposed bill thing هست یک چیزی هست person نیست. پس بعد از make ما یک thing داریم و بعدش دوباره verb word باید بیاد. To run نباید بگیم. A Republican-led Congress is not going to vote to make a previously disposed bill run into action. In order to receive full reimbursement for jewelry that might be stolen, the owner must get all pieces to appraise or appraised. Yeah, the president and the senators were working in tandem to get a Congress pass or to pass the legislation that benefits their group. ما اینجا کازیتیو get داریم در هر دو مثال get و get. اگر بعد از این get person بیاد ما بعدش infinitive خواهیم داشت. اما اگر thing داشته باشیم بعدش حتما participle خواهیم داشت. In order to receive full reimbursement for jewelry that might be stolen, the owner must get all pieces to appraise or appraised. participle هست. چرا؟ چون all pieces از نوع thing هست و چون ما کازیتیو get داریم اینجا حتما باید participle بیاد. appraise یعنی قیمت گذاری کردن قیمت حالا appraised قیمت گذاری شده. برای اینکه شما باز پرداخت کاملی رو بگیرین از جواهراتی که ممکنه دزدیده بشه باید تمامی قطعات قیمت گذاری شده باشه. The president and the senators were working in tandem to get a Congress to pass the legislation that benefits their group. خب دوباره کازیتیو get داریم بعد the Congress که از نوع person هست بنابراین بعدش to pass یعنی infinitive باید بیاریم. یک بار دیگه میخونم. The president and the senators were working in tandem to get a Congress to pass the legislation that benefits their group. Not only did the preacher make some strong comments, but he had them to print or printed. کدوم صحیحه؟ یا این مثال Instead of executing convicted prisoners, he had them sign or signed a statement of guilt and deported them. نکته این دوتا مثال این هست. وقتی ما کازیتیو از نوع have داریم اگر بعدش شخص بیاد فعل به صورت verb word آورده میشه. اما اگر چیز بیاد یعنی شخص نباشه participle خواهیم داشت. بنابراین در این مثال Not only did the preacher make some strong comments, but he had them. خب این them چی هست اینجا؟ ما اینجا کازیتیو have داریم حالا به صورت گذشته اومده. این ضمیری هست که برمیگرده به چی؟ Strong comments. پس از نوع thing هست و باید ما participle بعدش بیاریم. Not only did the preacher make some strong comments, but he had them printed. یعنی اون فرد موعظه کننده اظهاراتش رو داد که براش چاپ بکنن یا اینکه اون فرد موعظه کننده اظهاراتش رو چاپ کرد. ولی خب منظور این هستش که فرد سوم این اظهارات رو چاپ کرده و نه خود این شخص موعظه کننده. Had them printed. Causative هست. Instead of executing convicted prisoners, he had them sign a statement of guilt and deported them. خب اینجا them برمیگرده به چی؟ به prisoners. به زندانی ها. یعنی اونها رو مجبور میکرد که این برگه رو امضا بکنن. برگه‌ای که یا اون استیتمنتی که اقرار میکرد که اونها گناهکار هستن و سپس اونها رو اخراج میکرد. The immigration office won't let the illegal immigrants to extend their visas. We are now starting to hope that the council will finally let actions to speak louder than words. خب وقتی ما کازیتیو از نوع let داریم
اگر بعدش شخص بیاد حتما verb word خواهیم داشت و اگر thing هم بیاد دوباره بعدش حتما verb word خواهیم داشت. بنابراین در causative let ما همیشه verb word خواهیم داشت. پس در این مثال ما داریم The immigration office won't let the illegal immigrants extend their visas. Or we are now starting to hope that a council will finally let actions speak louder than words. مثال بعدی The successful performances help the students with behavioral problems to focus on succeeding. Skillful microsurgery helped to put his leg back together and it eventually healed. نکته این مثال ها این هستش که وقتی ما کازیتیو help داریم چه person بیاد چه thing میتونیم بعدش هم verb word استفاده بکنیم و هم infinitive. نکته بسیار مهمیه دوباره. پس در این دو مثال هر دو گزینه میتونه صحیح باشه. The successful performances help the students with behavioral problems to focus on succeeding. یا skillful microsurgery helped put his leg back together or to put his leg back together and it eventually healed. و اما جملات شرطی یا factual sentences. در اکثر کتاب‌های گرامر ما دو نوع جمله شرطی داریم. In most grammar books, there are two kinds of conditionals. One, real or factual conditionals. جمله‌های شرطی واقعی یا همخوان با واقعیت. و دومی unreal or contrary to fact conditionals. یعنی جملات شرطی غیر واقعی. اول با factual conditionals شروع می‌کنیم. نوع اول این جملات شرطی scientific results هستند یا نتایجی که با استفاده از علم حاصل میشه، نتایج مطلق هستن، absolute. دو نوع ترکیب برای ساختن این نوع جملات شرطی داریم که دقت بکنید به نوع ساختنشون. یک بخش condition و یک بخش result داریم. در بخش condition if و subject و verb به صورت present باید بیاد. در بخش result subject داریم یا همون فاعل و دوباره verb به صورت present میاد و همچنین در نوع دوم هم will میتونه اضافه بشه ولی خب اینجا دیگه verb باید به صورت verb word بیاد. به عنوان مثال If cherry blossoms are exposed to high temperatures they will wither and die. خب cherry blossoms subject ما هست are exposed verb هست به صورت present که البته اینجا مجهول اومده to high temperatures که حالا ادامه جمله شرطی ما هست. میرسیم به قسمت result. They subject هست. Will میتونه بیاد میتونه نیاد اما اگر اومد کلمه بعدی باید به صورت verb word باشه. Will wither and die که این verb ما هست. این یک جمله شرطی از نوع واقعی و علمی هست. یعنی مطلقه هیچ وقت عوض نخواهد شد. اگر شکوفه‌های گیلاس بهشون گرمای زیادی یا دمای زیادی داده بشه پژمرده میشن و میمیرن. این واقعیته و همواره هم درسته. جمله علمی هست. یا به عنوان مثال The total mass remains or will remain unchanged if water is heated to steam. دوباره the total mass subject remains به صورت present هست verbش یا اگر بخوایم با will بیاریم will remain میشه. Unchanged if water دوباره subject هست is heated to steam. is heated دوباره verb هست. اینجا جای condition و result عوض شده. یعنی if water is heated to steam جمله condition ما هست، جمله شرطی ما هست و جمله result the total mass remains unchanged. جای این دوتا میتونه عوض بشه مثل این جمله. هیچ تفاوتی ولی ترکیبشون نخواهد کرد. پس the total mass remains unchanged if water is heated to steam. دوباره یک جمله علمی هست. یعنی اگر آب بهش گرما داده بشه و به بخار تبدیل بشه جرم کلی اون ثابت باقی خواهد موند. تغییری نمیکنه جرمش. اما نوع دوم جملات factual conditionals که میشه probable results for the future. یعنی نتایجی که احتمالاً در آینده اتفاق خواهد افتاد. ممکنه در آینده یک همچین نتیجه‌ای اتفاق بیفته. فرمول استفاده از این جملات به این صورته که دوباره در بخش condition ما if رو داریم به علاوه فاعل و verb در حالت present. در بخش result ما دوباره فاعل رو داریم will, can, may و بعد از اینها هم کلمه verb word خواهد اومد و ادامه جمله حالا هر چیزی میتونه باشه. به عنوان نمونه If you suffer from a kidney disease you may encounter difficulties applying for that job. خب این جمله condition ما هست if you subject هست suffer verb در حالت present هست from a kidney disease
you دوباره subject، may کلمه modal verb هست، encounter verb word هست و ادامه جمله. خب این جمله داره یک واقعیتی رو میگه که ممکنه در آینده اتفاق بیفته. یعنی اگر کلیتون دچار مشکل هست، ممکنه برای درخواست دادن این شغل با مشکلاتی مواجه بشید. حالا ممکن هم هست که نه. ترکیب بعدی این جور هست. if subject verb در حالت past، حواستون باشه به صورت گذشته باید اینجا بیاد و دوباره subject رو داریم و این دفعه would could might به جای will can may would could might رو خواهیم داشت و دوباره verb word. به عنوان مثال transgenic farm animals would or could or might be particularly valuable if they were kept in carefully controlled environments. حیواناتی که در مزارع به صورت حالا تراریخته تولید میشن ممکنه یا احتمال داره میتونن خیلی ارزشمند باشن اگر که در شرایط محیطی کنترل شده ای از اونها نگهداری بشه. پس یک بار دیگه میخونم transgenic farm animals subject would این قسمت هست be فعل verb word ما هست particularly valuable پس این قسمت شد جمله results if میشه جمله condition دوباره جابجا شدن این دو تا که گفتم قابل انجام هست they subject هست were kept verb در حالت past هست were kept in carefully controlled environments. نکته خیلی مهم در رابطه با این جور جملات این هستش که although a past sentence verb is used The opinion is for future time یعنی با اینکه ما از فعل گذشته داریم استفاده میکنیم ولی خب کلیت جمله یک چیزی برای آینده هست. یعنی داره میگه که اگه شما از حیوانات به خوب مراقبت بکنید ارزشمند خواهند شد. این رو میخواد برسونه ولی خب با ترکیب جمله گذشته اومده. پس رعایت بکنید این نوع ترکیب رو. میرسیم به نوع سوم results of the past under different conditions یعنی اتفاقات یا نتایجی که در گذشته میتونست اتفاق بیفته اگر شرایط متفاوت بود در گذشته. به این مثال دقت بکنید if it were or had been on me additional savings would have been made on overseas calls. خب کدوم درسته were یا had been؟ به این ترکیب دقت بکنید. این ترکیب مخصوص اینجور factual conditionals هست که مربوط به نتایج در گذشته هست که ممکنه تحت شرایط متفاوتی اتفاق بیفته. if subject had plus participle یعنی ما بعد از فاعل had رو خواهیم داشت به علاوه participle. ادامه جمله میتونه باشه و در قسمت result دوباره subject رو داریم. این دفعه would have, could have یا might have باید باشه و سپس participle. خب اینجا ما داریم چی؟ would have been. دقیقا این ترکیب هست. پس در قسمت condition باید had و participle رو داشته باشیم. If it had been on me, additional savings would have been made on overseas calls. که دوباره اینجا آبی رنگ ها قسمت had participle هست. سبز رنگ subject ما هست. would have که با رنگ قرمز نشون داده شده و been که participle ما هست. به این ترکیب هم دقت بکنید. در قسمت condition ما میتونیم if رو نیاریم ولی به جاش had رو اول بیاریم. had بعد subject و بعد participle. و قسمت result هم میتونه بدون تغییر باقی بمونه. به این مثال توجه بکنید. Regional companies would have benefited had the federal government reintroduced technology partnerships. خود در اینجا جای result و condition عوض شده که هیچ اشکالی هم نداره. در هر دو حالت میتونه جای result و condition عوض بشه بدون اینکه ترکیب اینها تفاوتی بکنه. ولی خب در قسمت condition ما دیگه if نیاوردیم بلکه با had شروع کردیم. Regional companies would have benefited جمله result ما هست had the federal government جمله condition هست had the federal government reintroduced participle ما هست. Technology partnerships دوباره اینجا regional companies subject ما هست که در قسمت result میاد would have این قسمت هست benefited participle هست. میریم حالا وارد condition میشیم had با had شروع میکنیم the federal government که subject هست و ادامه جمله. یک مثال دیگه The European Union could have displayed more democracy and transparency if its members had cooperated more closely. در تمامی این مثال‌ها اگر شرایط در گذشته متفاوت بود نتایج دیگری حاصل می‌شد. به عنوان مثال در این جمله میگه که اگر اعضای اتحادیه اروپا با هم همکاری بیشتری داشتن، نزدیکتری داشتند، اون اتحادیه میتونست نمایش بهتری از دموکراسی و شفافیت ارائه بده. خب این کارو نکردن و این نتیجه هم اتفاق نیفتاده.
یا مثال بالایی regional companies would have benefited، کارخونه‌های محلی میتونستن سود بیشتری بکنن اگر چه اتفاقی میافتاد had the federal government، اگر حکومت فدرال تکنولوژی پارتنرشیپس رو به اونها معرفی میکرد، ولی خب نکرده و اون اتفاق هم نیفتاده، یعنی اونها سود نکردن. میرسیم به نوع دوم جملات شرطی که contrary to facts بود، یعنی خلاف واقعیت. نوع اولش هست impossible results، یعنی نتایجی که گرفتن اونها غیر ممکن هست. If he was or were truly honest, he would exclude the reform party's influence. کدوم درسته؟ was یا were؟ خب به این نکته دقت بکنید. برای جملات شرطی از نوع contrary to facts و از نوع impossible results این ترکیب باید به کار گرفته بشه. if subject were حتما باید بیاد، چه این فاعل ما مفرد باشه چه جمع، و در ادامه subject میاد دوباره would could might و verb word. بنابراین اینجا میشه if he were truly honest he would exclude the reform party's influence. خب این داره یک جمله‌ای رو بیان میکنه که نتیجه‌ای که از اون حاصل میشه غیر ممکن هست. اگر اون راستگو بود، خب اون فرد راستگو نیست قطعا و راستگو هم نخواهد بود. این نتیجه گیری غیر ممکن هست، یک چیز خلاف واقعیت هست، ولی خب داریم بیانش میکنیم، میگیم اگر اینجوری بود فرض محاله he would exclude the reform party's influence. اگر اون راستگو بود نفوذ مربوط به اون حزب اصلاحاتش رو که درش مثلا عضو هست استفاده نمی‌کرد.